اینجاها هم باز جوجه های بیا بابا بیرون، بیا دختر، بیا نترس. اینا دوباره جوجه های کله داران. هزار ماشاءالله. دیگه آخری هاشونن دیگه بیچارا. این آخرین جوجه های کله دار است. این هم که کاکولا این دفعه یه دونه سفید داده، تو سرش فقط 2 تا خال داره که این دوره قبلی هاشونن. دیگه اینجا دوباره یه دونه جوجه همین کاکولاست، بغلیش هم جوجه قارمونه. اینا تک تخم بودن دیگه، گذاشتم پیش همین دوتا رو. بعد اینجا دوباره کله دارمون، کاکل کله دارمون هم دوباره تخم داره. یه هفته دیگه اینا هم تخمای این هم در میاد. دوباره اینجا بیا بیرون بابا. اینجا یه دونه جوجه 16 مونه دوباره اینجا گذاشته بودیم در اومده. بعد دیگه همه هم که دیگه خالی شدن. اینجا 16 مون دوباره این هم رو تخمه. اینجا دوباره یه جفت جوجه کله سبزه خوشگل داریم، پیدا نیستن حالا زیاد، ولی اینا هم جوجه های خوشگلی میشن. اینجا هم که دیگه دوباره کله سبزمون هم که دیگه آخرین تخمش روش خوابیده. مابقی هم که دیگه یه چند تا جوجه اینجا نگه داشتیم. یکی این سرخه است که این کاکولا است، کله داره. دوباره اینم یکی دیگه شونه. بقیه جوجه هم همه بیرونن که دیگه عادت کنن به هوای بیرون و فضای بیرون و دیگه حالا حسابی به صدای خودم عادت کردم، به صدای سوت برای دون گرفتن. کم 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 کم. خلاصه جوجه ها هم همشون حسابی دیگه به صدا عادت کردن، میشناسن. شازده خوشگلمون. چون جوجه ها اصلا بلد نبودن دیگه با صدای سوت بیان و دیگه اینجا عادتشون دادم به روی اینا هی بیان و جا به جاشن، یه ذره بالا پایین شن، قشنگ محیط رو کامل بشناسن که دیگه ایشالله اگه پروندیم جایی نشینن. خلاصه اینم از جوجه ها، یه تعدادیشون بیرونن. بعد مابقی هم که دیگه اینجا همونده هاشونن. این ور دوباره نرتنه هامونن که جدا کردیمشون. اینا دیگه جوجه هاشون بزرگ شده بوده، تمام اکثرا جدا کردیم. اینجا هم که ماده ها هستن فعلا، این تعدادی که جدا کردیمشون. این ماده قارمونه که همیشه میپره تو هوا، میبینیمش خیلی خوش پرشه. این هم اون یکی قارمونه دیگه. مابقی هم که این کله دارمون و مادرش و اینا هم که اینجان و این کی بود؟ این هم که کاکولمونه. اینا هم اینجا هستن. بعد این ورم دوباره نرایی هن که میپرونیم دیگه. این نر پلنگمون، نر سرخه، اینا هم نرایی هن که میپرونیم دیگه. این تو هم فعلا. ما بقیه هم که جوجه ها همه بالا هن و بال میزنن قشنگ حسابی. امیدواریم دیگه، امیدواریم که به وقتش خوب بپرن برام. سرخه هم بنده خدا دوباره داره سرتخم میکنه، غافل از این که دیگه جوجه بزرگ شه دیگه اینا هم جدا میشن و نره دوباره میاد توی پرشی ها. چرا داره سرتخم میزنه ولی غافل از این که دیگه نمیتونه تخمم بذاره.
دیگه فایده نداره چون جمع میکنم دیگه. میخوام اینجا رو کلا جداشون کنم، همه رو جمع کنم، اینا رو قفسه ها رو جمع کنم که دیگه نر ماده ها رو جدا کنیم ایشالله برای تابستون اگه قسمت شد دوباره یه دست جوجه بگیریم. البته باید جوجه ها رو بپرونم ببینم کدوماشون خوب در اومدن که از همونا دوباره جوجه بگیرم دیگه. اینم از ویدیو کوتاه برای امروز. فعلا تا ایشالله دیگه شروع کنن به پریدن و حسابی لذت ببریم. بیا بابا کام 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 کام. بیایم بابا. کله دارا خیلی نرمن، اصلا از همین الانشون معلومه چجوری میپرن. بیا بابا. برید بابا ایدون بخورید. این نره امروز یه 3-4 تا جوجهه، یه 3-4 تا دور زد. او قرقی هم اومد. نه قرقی. برنامهش چیه خدا میدونه. فعلا خدا خوشبختانه رفت.